بالاخره عروست شدم. دخترم هنوز نرفتی دانشگاه؟ این گردنبند قشنگه نه؟ آره، ولی با گردنبند طلا میخوای بری دانشگاه؟ اونم با یونیفرم؟ خب مگه چیه؟ بقیه نمیپوشن؟ بقیه هم با یونیفرم از همین چیزا میپوشن. ها، آخه کدوم دختر احمقی با گردنبند طلا میره دانشگاه ها؟ خب بقیه نپوشن، ولی من اینو میپوشم. هر وقت یکی از دوستام نامزد میشد یا میخواست ازدواج کنه پوز میداد و حرسمو در میآورد. الان دیگه نوبت منه. این گیر کرده. اینو برام ببند مامان. به من چه؟ خودت ببند. عقلش از دست داده. آخه کی با گردنبند طلا میره دانشگاه؟ دیوونه شده دختره. این کرم پودر من کجاست؟ پس ریملم کوی خدا. دعوت که هیچی. حتی بهمون نگفتی که داری نامزد میشی. همه چی اونقدر زود اتفاق افتاد که خودمم نفهمیدم، ولی برای مراسم عروسیم همه رو دعوت میکنه. حسابی خوش میگذرونیم. پس عکساشو نشونمون بده. ازت توقع این حرف احمقانه رو نداشتم. تو نمیدونی که عکاس عکس میگیره؟ فعلا که آلبوم آماده نشده. وقتی آماده شد میارم ببینیم. حداقل عکس دامادو از گوشیت نشون بده. آها، عکس اونو که دارم. یه لحظه. بیای. اینه. خوبه، ولی این سنش یکم زیاد نیست؟ تو خجالت نمیکشی؟ به سن پسرا گیر میدی؟ باید به اصالتش میزان درآمد و خانواده شدی. تک فرزنده و خیلی هم پولدار. خوبه والا. راستی به نظر شما برای حنا بندون چی بپوشم ها؟ ما میخوایم رنگ صورتی بپوشیم. دوست عزیزم لطفا ناراحت نباش. مگه تقصیر منه که همه فامیلاش آمریکا هستن و میخوان اونجا عروسی بگیرن؟ وگرنه چطور شما رو دعوت نمی کردم؟ حالا چرا اینقدر زود ازدواج میکنی؟ شما تازه نامزد شدین. اینو که راست میگی، ولی گفتم که اون تک فرزنده و خواهرشم خیلی به فکرشه. اونا خیلی اصرار کردن. نمیشد که قبول نکنی. خب بگو ببینم. تو میخوای بعد از عروسی آمریکا زندگی کنی؟ مگه دیوونه شدی؟ ما فقط واسه ماه عسل میریم اونجا، بعدش برمیگردیم. چون که کاروبارش اینجاست، خونه زندگیش اینجاست. اونا رو که ول نمیکنه بره. پس همه کارای عروسی تو آمریکا انجام میشه نه؟ آره دیگه، پس چی؟ همه طرحهای معروف اونجا. مامانم گفته همه چی آماده کنن. خب شهرزادم همین نظر رو داره. من خیلی واسط خوشحالم. منم خیلی خوشحالم. حالا باید اون یکی دوستمون رو راضی کنیم.